حضرت آمادگی میدید به جنگ خیبر. انشالله اکنون شروع میکنیم به غزوه خیبر که یکی از غزوه‌های بسیار مهم، لازم و از غزوه‌های تقدیرساز در تقدیر و در تاریخ دولت اسلامی و جمع مسلمانان بود. یهود اگرچند از مدینه منوره خارج گشته بودند، اما در خیبر استحکام داشتند. مکان حیله و نیرنگ، مکان فساد، مکان دعوت تبلیغ بر ضد اسلام به همین خیبر کوچیده بود. خاصتا که سلام ابن ابی حقیق یکی از سرسخت‌ترین دشمنان حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم در آن خیبر زندگی میکرد. خیبر نام یک شهر است، تخمین 80 کیلومتر از مدینه منوره، 80 میل بگیم درست‌تر است. این میلش از کیلومتر اندک زیادتر است، شاید 100 کیلومتر. حضرت منوره شمالتر قرار دارد و خیبر استحکام های زیاده داشت و یهودی ها در همین شهر سکونت داشتند. از جمله همون قبایل بنی نظیر جنگجوترین پرخاشجوترین هاش وقتی که از مدینه خارج شدند به خیبر آمدند، در همونجا سکونت اختیار کردند. خیبر نخلستان های زیاد داشت، حاصل خرمای خیلی زیاد می گرفتند. کلانترین تاجرای نیم جزیره عربستان و حجاز در همین خیبر زندگی میکردند. یهودی ها تاجرای کلان هستند و هر بلایی که به سر مسلمان ها می اومد از دست همین کثافت ها بود. ما شما اگر یک ورق بزنیم درس های گذشته مونه و صحبت های پیشینه مونه، البته به یادمون میرسد که جنگ احد به کثافت خیبری ها بود. غزوه خندق به کثافت همین یهودی های خیبر بود که رفتند و قبایل دیگر را بر سر مسلمان ها آوردند. پس برای مسلمانان واجب بود تا اینکه یهودی ها را به سزای عملشو برسونند و این مکان کینه و مکان کینه توزی و کدورت پخش خاموش کنند. البته که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می توانست به این کار پیشتر اقدام کند، اما در مقابل مسلمانان یک دشمن شریرتر، یک دشمن بدتر، یک دشمن قویتر یعنی قریشی ها می ایستادند. وقتی که صلح حدیبیه مستقر گشت، وقتی که بین مسلمانان مدینه و قریش شرطنامه صلح به امضا رسید، اول کاری که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم اقدام کرد این نیست کردن شر شور یهود بود، از بین بردن شر شور یهود بود، تا اینکه مسلمانان وقتی به جای رفتن، جای سفر کردن، جای اقدام حربی کردن، از قفای خود هراسان نباشند که مبادا یهودی های پیمان شکن بدگهر به مدینه هجوم کرده و به زن فرزندان مسلمان آسیب رسانند. اول جان دفع شر موش کن، وانگه در جمع گندم جوش کن. حضرت مولوی میگه میخوایی گندم جمع کنی، اول شر موش ها را دفع کن، اول راه موش ها را بسته کن. اگر راه موش ها را نبندی، گندم تو خزینه میکنی، جمع میکنی در انبار و موش ها میدزدن میبرنش. این یهودی های خیبر عیناً همون موش ها بودن، اینا باید به سزای عملشو میرسیدن. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم ببینه که چه خیل صبر کرد، مدت قریب 4 سال صبر کرده است، بر ضد خیبر یگان اقدامی نکرد، زیرا میدونست که اگر بر ضد خیبر مصحفها یهودی های شیطان از یک طرف بنی غطفان دعوت میکنند، از جانب دیگر قریش دعوت میکنند و مسلمانان شاید که در محاصره افتند. سبحان الله. اینم یکی از خصلت‌های پیغمبران آن است که خشم و غضب خود فرو می نشانند، با صبر، با حکمت عملی خودشون را پیش میبرند. هر کسی که خشم و غضب خودش فرو نشانده میتواند، انشاءالله در او یک صفت از صفات پیغمبران خدا موجود است. همین را باید ما و شما همیشه در مد نظر داشته باشیم. پس
پس حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در آخر ماه محرم مسلمانان را برای یورش به سوی خیبر به پا خیزانید و اعلام کرد که در جنگ خیبر فقط مسلمانان شرکت خواهند کرد که در بیعت رضوان بدند. همون مسلمانایی که در صلح حدیبیه همراه پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم بدند و عدد آنها نیز در تاریخ معلوم و مشهور است 1400 نفر بدند، فقط همونها گفت حقوق دارند که در غزوه خیبر شرکت کنند. اگر چند عبدالله ابن ابی بدبخت منافق میخواست، اما از بس که در صلح حدیبیه نبود، منافق بود، حضرت صلی الله علیه و سلم براش اجازه نداد. عبدالله ابن ابی فی الفور برای یهودی ها مکتوب نوشت که محمد صلی الله علیه و سلم بر ضد شما اقدام حربی پیش گرفته است، شماره مسلمانان از شماره شما کمتر هست، اسلحه شون هم کمتر و ضعیفتر است، مثل شما مسلمانان منجنیق ها ندارند، فقط یک نیزه دارند و یک شمشیر خورد، دیگر چیزی ندارند از اسلحه، اکثریت کلشان پیاده هستند، شما استادگری کنید زور اونا به شما نمیرسد. ببینید منافق است، خدا لعنتش کند. و مکتوب فرستاد به یهودی ها. وقتی که به یهود رسید، یهودی ها فی الفور 2 نفر از بین یهود جدا کردن. یکیش کنانه هست، برادر سلام ابن ابی حقیق، کنانه ابن ابی حقیق، و به سوی غطفان فرستادند، به سوی قبایل بنی غطفان که با یهود هم پیمان بدند و اونا را برای کمک یاری خیبر دعوت کردند و برایشان وعده دادند که اگر مسلمانان را ما رانیم، نصف محصول خرمای خیبر برای شما تسلیم میکنیم. نصف محصول خرمای خیبر خیلی زیاد میشه. قبایل غطفان که اصلا یک قبیله غارتگر بدند، وقتی ایرا شنیدن حرصشان به جوش آمد، در حال آماده شدند و عازم راه گشتند. اما پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم قبل از او که کاری را شروع میکرد نقشش هم میکشید. حضرت صلی الله علیه و سلم همراه خود 2 شریک گرفته بود، 2 راه بلد که برای مسلمانان راه را نشان دهند. و این راه بلدها از کوه عیسر حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم به آرام گذرانیدند و در وادی رجیع پایین شو کردند. از همین رجیع تا منزل بنی غطفان همگی 1 سوتکه ره بود، 1 شبانه روز. بنی غطفان به دیگر ره اومدند. وقتی که به خیبر نزدیک شدند، از قفا سر صدا شنیدند و صدای الله اکبر شنیدند، تلخش و کفید. گفتند هر جا باشد مسلمانان با ملک ما هجوم کردیان، اونجا زن فرزندان و پرتفتگی، خدا بزنه این یهودا، ما چی از پشت یهود خود را سرگردان میکنیم. و گریختند به همون سرزمین های خود رفتند، قفا گشتند. یهود تنها ماند. طرفدارای یهود، هم پیمانهای یهود قفا گشتند. بعد حضرت صلی الله علیه و سلم همون 2 مشاور نزدش خواند، گفت که من میخواهم از جانب شمال به خیبر نزدیک ممکنه، تا اینکه یهودی ها به سوی شام نگریزند، به طرف سوریه نگریزند. و نیز اگر از جانب شام مسلمان ها خارج میشدند، پس اینا یک دیوار میشدند بین قبایل بنی غطفان و بین خیبر. دیگه بنی غطفان به هیچ وجه به کمک اینا اومدن نمیتونست. یکی از همون 2 راه بلد که در تاریخ نامش آمده است، نام هر دش نامده است، 1 نفرش با نام حسین گفت یا رسول الله من شما را میبرم. آمدن در یک جا رسیدن، 4 ره جدا میشد، 4 ره. حسین گفت یا رسول الله هر راهی را اختیار کنی به همون موضع ما را میبرم میرساند. حضرت صلی الله علیه و سلم پرسید که چی نام دارند این راه ها؟
گفت این راه اولش که در مقابل رو برو ایستاده است حزن نام دارد. حزن اگر ترجمهش کنیم به معنای ناهموار، سخت می آید. حضرت صلی الله علیه و سلم گفت حزن کی باشه گمش کن، در کار نیست. گفت این راه دوم شش نام دارد. شش به معنای ناراحتی، همین کلمه مشوش هم از همین ریشه است، ناراحتی. حضرت گفت در کار نیست گمش کن، ما نمیخوایم ناراحت باشیم. گفت راه سوم حاطب نام دارد، یعنی هضم شکن، هضم کش. گفت اینجا لازم نیست. حسین گفت یا رسول الله همین یک تا دیگر مونده است. گفت چی نام داردی؟ حتی در بعضی روایات اومده است حضرت عمر سوالش کرد که این راه چهارمش چی نام دارد؟ گفت راه چهارم مرحب نام دارد. مرحب به معنای فراخی می آید، وسیعی. حضرت گفت انا همین راه اختیار میکنه. شما ببینید که حتی در قبول راه پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم به نام اعتبار میداد. از برای خدا ما و شما ادعای امتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم میکنیم در صورتی که فرزندای خودمون جنگی نام میکنیم. حضرت این نام شوم میدید. حضرت میگه اقبح الاسماء الی الله حرب و مره. بدترین نام ها، قبیحترین نام ها در پیش خداوند ذوالجلال همین نام جنگی است. خواهش میکنم برادران مسلمان باید نامش جنگی و جنگی خان و جنگی خوجه نباشه. همین نامتون عوض کنه. الحمدلله در دهه ما بد یکتا امروز نامش محمد است. خداوند این نام براش مبارک بگردونه. 3 سال تو به جای رسیده باشد همین نامهای مجهول، نامهایی که مقبول خدا نیست، همش که عیب است از برای خدا. ببینه پیغمبر صلی الله علیه و سلم نامی کوه را عوض میکرد، نام آدم ها را عوض میکرد. این حزن در میان عرب ها بسیار معروف بوده است. بسیاری مردم ما همین شعر و مرثیه ها را دوست میدارن، مصیبت ها. یادم است در همین میدگرداگ یک وقت یک جا نظر کردم، زنک ها در یک بینای 4 اتاژه داره، بالکن داره. در همونجا مگنیتوفون برو وردیان بلند موندیان دورای سویتی بود، اما آخرای دوره سویتی. فقط همون شعر سروده های ماتمی است که همتری را گوش میکنند، نولد دارن. خدا جون شما را مست کنه که آخه شما خودتو بیمار هسته، برای طبابت اومده او این قدر گریه میکنی یک جای شما طبابت میوه. یا چیزی بجای آنکه خرسندی اومه زمان یک چیزی خشنودی را گوش کنن همه موندیانه اوچم رفته فلانو بسمدانو خولم رفته. آخه خدا رحمت کنه خوله و اوچتا ختمه را کفوشو. انا همین تمامی مردم هم خیلی عرف و عاده داشته است تا آمدن اسلام. همین نام حزن نه فقط نام راه، نه فقط نام کوه بود، در میان اعراب فرزنداشون حتی حزن نام میکردند. در صحیح بخاری آمده است حضرت سعید ابن مسیب رحمه الله که از فاضلترین عالمترین تابعین حساب میخورد، داماد حضرت ابو هریره روایت میکند، میگه بابام نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم تشریف آورد. حضرت پرسیدش که مسموک، نام تو چی است؟ گفت حزن. اینا میگه حزنه که به معنی سخت، به معنی ناهموار می آید. حضرت گفت انت سهل. این مرده که خوب گفت نام تو سهل است، سهل. نخوب مسلمان نامش حزن باشد. اما این بابای ما میگه زعمی را گرفت، نه مسلمان شده بود، او عقلش نمی رسید. گفت لا اغیر اسما سمانیه ابی. اکن نامی را که پدر مانده است به 1000 امید، او نام من عوض نمی کنم. حضرت سعید ابن مسیب همین قصه را میکرد، میگریست، میگه فما زالت الحزون فینا بعد. از همون زمان تا به حال غم و اندوه سختی عائله ما را ترک نکرده است. دائم در تشویشیم، دائم در غم و غصه هستیم. خود همین حضرت یک عالم ربانی، یک عالم نازنین، عالم ترین تابعین بود. جای آن که مردم تعلیم دهد، مردم از احادیث گوهربار پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم با بهره سازد، تمام عمر بیچاره گریزه بود.
از دست حجاج ابن یوسف ظالم. پس باید که فال نیک بگیریم، در نامم، در دهرم، در کوهم، در کجای باشه. ببینه حضرت صلی الله علیه و سلم از امید راه، از 4 راه همون راهی را اختیار کرد که نامش دلالت به فال نیک میکنه. خب اگه صحبت خودمونه ادامه میتیم. موضوع نام در رفتیم بسیار دامنه‌دار است، این موضوع خارج میشیم. و با همین راه به خیبر نزدیک شدند. از جانب شمال شبانه علاقه در موضع خود رسیده بودند. اما پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم شیر مرد بود، جوان مرد بود، هیچ وقت به شب به دشمن هجوم نمیکرد تا اینکه مبادا در وقت جنگ تلاش و خونریزی طفلکای معصوم و زنها به قتل رسند. از همین خاطر شب صبر کرد. وقتی که صبح شد نماز بامداد ادا کردند. به حضرت فرمود خشونکی صف گیرید. یهودی ها حتی تصور نمیکردند که مسلمان ها علاقه در نزد درشم رسیدند. صبح بعضی ها در پشتوره زنبر گرفتیان، زنبیل. او زنبر هم بعدر پیدا شده است. عادتا زمانهای پیش خاک به همون سبد ها و به خلطه های مخصوص میکشیدن. بعضی ها در دست بیل کلند از در قلعه خارج شدند. قلعه از همه نزدیکترین به مسلمانان نامش ناعیم بود. نخست دیدن که مسلمانان علاقه صف بستیان. دیگر با ندای والله محمد صلی الله علیه و سلم، قسم به خدا محمد صلی الله علیه و سلم رسیده است، گریختند. داخل قلعه شدن، در قلعه ها را بستند. از بس که یهودی ها ثروتمند بودند، برای قلعه و استحکام های بسیار بزرگ و قوی در خیبر داشتند. اصلا همین منطقه خیبر به قول اصح از 3 ناحیه عبارت است، از 3 منطقه جدا جدا. او قدر جدا نه، مقصد بینشون اندک فاصله. یک منطقه با نام نطات یاد می شود که در او 3 قلعه بزرگ بود. قلعه ناعیم، قلعه سبع ابن معاذ و گپ تخلص کردی دوام بتیم. و فکرم تناو مسجدی ما اومده، همین عقل فراست نداره که در مسجد و تلفن گپ نمیزنن. توی تلفن تا بکش. و قلعه سوم قلعه زبیر نام داشت. منطقه دوم با نام شیق یاد می شود. شیق 2 قلعه داشت، قلعه ابی و قلعه نزار. و منطقه سوم که کمی قفاتر بود 3 قلعه دیگر داشت. قلعه های بزرگ، اما استحکام های کلانترین شونا من گفته استم که با نام های قموس و تیح و سلالیم یاد می شوند. بغیر این قلعه زیاد بود، خانچه اما یا استحکام بدن. در کتاب های تاریخ قصرهای فیودال ها را می خوندید، می دیدید در عصرهای میانه که هم استحکام جنگی هم بود. روزنه ها از برای تیرزنی داشتن، روزنه ها و جاهای مخصوص برای ریختن آب جوش و برای ریختن قطران و پرتافتن آتش داشتن. انمی قلعه های خیبر هم عیناً همون خیل استحکام بدن، استحکام های بسیار مستحکم حربی بدن. آزها را مستحکم بستنده در پشتی در ایستادن. و حرب شروع شد بین مسلمانان و بین یهودی ها. گفتیم اولترین قلعه ناعیم نام داشت، بسیار استحکامش سخت بود. 2 روز مسلمانان جنگ کردن، به دروازه همون قلعه نزدیک شدن نتونستند. در داخل قلعه یک پهلوان میزیست با نام مرحب که یهودی ها به همون مرحب افتخار میکردند. حتی میگفتند که مرحب خودش تنها برابر 1000 مرد میایستد، به تنهایی. بسیار پهلوانی نامدار بود است.
جسم و جوسش هم بسیار قوی بود است. سردار علم قلعه نعیم مرحب بود. بسیار جنگ های شدتناک بود، اما مسلمان ها امکان نیافتند که حتی به دروازه قلعه نزدیک شوند. شب حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم همه را جمع کرد، گفت لأعطین رایت غدا رجلا یحب الله و رسوله و یحبه الله و رسوله یفتح الله علی یدیه. فردا گفت من بیرق جنگی را در دست مرد میتم که خدا و پیغمبر را دوست می‌دارد و خدا و پیغمبر نیز او را دوست می‌دارند و خداوند همین قلعه خیبر را به دست همون مرد باز میکنه برای ما. صبح شد، بعد دمیدن صبح صادق، بعد ادای فریضه الهی، صحابه های پیغمبر همه در نزدش صف زدند، همه به امید آنکه حضرت صلی الله علیه و سلم پرچم در دست اونا میتن. حضرت یک نظر انداخت، گفت این علی ابن ابی طالب، علی پسر ابو طالب کجاست؟ گفتن یا رسول الله چشماش درد گرفته است، چشماش کشوده نمیتونه. حضرت گفت صداش کنید. وقتی آوردندش، پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در چشم حضرت علی تف کرد، یعنی با آب دهن مبارکش چشمای حضرت علی را مرطوب ساخت، گویا که اصلا چشما درد نکرده باشند، درد ندیده باشند. حضرت علی چشماش باز کرد، بیرق در دستش داد. حضرت علی گفت یا رسول الله همراهشان بجنگم تا زمانی که اسلام بیارن؟ گفت نه، انفذ علی رسلک حتی تنزل بساحتهم ثم ادعوهم الى الاسلام و اخبرهم بما علیه من حق الله. گفت با تمکین و آرام به منطقه همون نزدیک شو، بعد به اسلام دعوتشون کن. گفت و آگاهشون کن که خدا در ذمه اونا حق دارد، حق خدا را رعایت کنن، خاطر خدا را ببینن. بعدا گفت والله لأن یهدی الله بک رجلا واحدا خیر لک من حمر نعم. یا علی قسم به خدا گفت اگر خداوند به دستی تو یک مرد را هدایت کند، به واسطه تو یک مرد را اگر هدایت کند که هدایت یافته باشد، برای تو را از شترهای سرخبو و از تمام غنیمت‌های جنگی بالاتر است. و حضرت علی همین سخن دائم میگفت تا وقت زنده بود. هر کسی نصیحت میپرسید همین حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم براش بیان میکرد که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم سوگند یاد کرد که یا علی قسم به خدایی که جان محمد در قبضه قدرت اوست، اگر یک شخص تو سببگار هدایت شوی، یعنی خداوند به واسطه تو یک شخص را اصلاح کند از فسق فساد، از حرام، از زنا، از کارهای نامشروع، اگر باز دارد برای تو از تمام نوش نعمت دنیا بالاتر است. و حضرت علی هم همراه مسلمانان سپاه اسلام هجوم کرد، به قلعه هجوم آورد و مرحبا به مبارزه خواند. گفت من یبارز، کی از مرد میدان که به مبارزه بیاید، بیاید جنگ میکنیم. مرحبا پهلوان بود، اخی قهرمان یهود بود. وقتی طعنت بزنن قهرمان و پهلوان حقیقی تاب طعن لعن ندارد. قشون یهودی ها را صف کشانید، از دروازه قلعه بیرون برآمدند و مرحب به میدان برآمد. اشتلم کنان همه گشتنگیرا را دیده که گشتنگیرای پیش با نغمه میکردن، رقص میکردن. میدان به خودش بعضی مقام ها داره. ایران میگه شمشیر بازی کنان، رجز خانان به میدان برآمد، شعر میخوند قد علمت خیبر انی مرحب شاک سلاح بطل مجرب اذا الحروب اقبلت تلهب. میگفت خیبر میداند که من مرحب هستم، سر تا پا غرق در سلاح و پهلوان تجربه دار هستم.
وقتی که جنگ شروع می شود بعد معلوم می گردد که کی است. Who is who. بعد معلوم می شود که با مبارزه می آید. همین وقت قبل از علی رضی الله عنه یکی از صحابه های پیغمبر صلی الله علیه و سلم با نام عامر پیش دستی کرد. این شخص به همون سلمه ابن اکوع عمک می شود. عامر ابن اکوع عمکی حضرت سلمه است، قهرمان مبارزه و غزوه ذیقار که اندک پیشتر براتون قصه کرده بودم. عامر وقتی که مسلمانان شبانه حرکت کردن از مدینه خارج شدن، شب بود مردم خواب گرفت، التماس کردن. عامر بسیار صدای خوش داشت، صدای شیرین داشت. گفتن یا عامر یگان چیز زمزمه که خواب بپره. عامر در راه زمزمه میکرد مثل ساربان دیده که پیش زمزمه میکنه. شترها به نغمه و بهتر میروند، خوبتر میروند. که ذوق شعر آخر شتر تر حال ها مثل ساربان ها. میگه عامر ابن اکوع رضی الله عنه به زمزمه در اومد. همون شعری را که برای شما چندین بار گفتیم که حضرت رسول الله را زمزمش میکرد. اللهم لولا انت مهتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا فانزلا سکینة الینا و ثبت الاقدام این لاقینا. پروردگارا اگر تو نمی بدی، اگر هدایتی تو نمی شد، ما هرگز راهی درست پیدا نمی کردیم، نه صدقه و خیر می کردیم، نه نماز می خوندیم، نه روزه می گرفتیم. پس در قلب های ما سکینه وارد کن، قلب هامون آرام گردان و وقتی که با دشمن ملاقات شدیم و خوردیم استوار من ساز که دلمون به لرزه نیاید، در ترس هراس نافتیم. حضرت صلی الله علیه و سلم سوال کرد که این ساربان کی است؟ گفت من هو السائق. کی است؟ ابن اکوع. حضرت گفت یرحمه الله، خداوند رحمت و مغفرتش کند. حضرت صلی الله علیه و سلم وقتی همین سخن در حق یک نفر از صحابه هاش میگفت، میدانستند که او به شهادت میرسد. الله اکبر گفتند. وقتی حضرت صلی الله علیه و سلم یرحمه الله گفت، پس بشارتش داده است به شهادت. شاید سبب آن که حضرت عامر پیش دستی کرد از حضرت علی خارج شد همین بود، زیرا مشتاق شهادت بودند. عامر هم در دست شمشیر رجز خانم به مقابل یهودی برآمد. قد علمت خیبر انی عامر شاک سلاح بطل و مغامر. خیبر میداند، میگه که من عامر هستم، عامره که سرتاپا مسلح هستم و یک پهلوان ماجراجو، یک پهلوانی که آتش شعله جنگ به آسمان میبردارد. بطل و مغامر. و آمدن میگه و هجوم سر شد. عامر هم بسیار چست و چالاک بود، چابک بود. چندین ضربه میگه به سر و روی مرحب زد، مرحب به سپر میگردانید. مرحب ضربه زد اما در سپر عامر میگه در ماند شمشیرش، محکم شد، دیگه کشیده گرفته نتونست شمشیرش. عامر رضی الله عنه خواست از فرصت استفاده برای پاهای مرحب قلم کند، سراسیمه زد اما متاسفانه مرحب خچ قفا کشید، نوک شمشیر اومد در زانوی خودش اصابت کرد حضرت عامر، مغز استخوانش خارج شد. همه افتید میگه و یک لحظه پس جان داد. خدا رحمت و مغفرتش کند. حضرت عامر ابن اکوع وقتی که یهودی دید که یک نفر از مسلمانان با شمشیر یهودی نه با شمشیر خودش جان به جان آفرین تسلیم کرد، یا برای شجاعتش زیادتر شد، باز نعره زنیده در اومد. من یبارز، کیست که بر ضد من به مبارزه ببراید؟ حضرت علی خودش همون انتظار میکشید که کی سرور یهودی ها به جنگ براید. باز همون شعرش میگفت قد علمت خیبر انی مرحب شاک سلاح بطل مجرب اذا الحروب اقبل ترحب.
حضرت علی رام در جواب پهلوان وقت شعر گفتم باید شعر بگوی آخی. یک زمان پیش این پهلوانای هم زیب میدان داشتن هم زیب کلام زیب سخن داشتن. اگر که شعر نمیگفت و میگفت یا توپای برزی دیوه برمده است. میگفت مسلمان ها شاید که رجز خونده نمیتونن، شاید که از علم شعر به بهره باشن. حضرت علی بسیار شخصی فاضل و بزرگ بود. افسوس صد افسوس که در بین ما ناصیبی ها پیدا شدن امروز. یعنی همون گروهی که نسبت اهل بیت پیغمبر صلی الله علیه و سلم کینه دارد، خدا لعنت شو کند. و امروز کار به درجه اومده است که از نام علی میترسن، از فضل علی را گفتن مردم میترسن که مبادا کسی شیعه حکم کنه. قسم به خدا اینا بالای منبر پیغمبر است با سوگند یاد میکنم که هیچ چیز از خودم نمیگم. یک برادر تلفنم کرد پریروز، میگه داملا نام من شیر علی است. انا که یک داملای دیگه نصیحتم کرده است که همین نام اصل ندارد، نام تا معاویه مان از برای خدا. شیر علی اصل اسلامی نداشته است، نام تا معاویه مان. من در کتاب ها میخوندم که ناصیبی ها هستند، کسایی که نسبت اهل بیت پیغمبر کینه دارند، عداوت دارند، مثل که شیعی و بدبخت هستند، اینا هم بدبختند. اما نمیدونستم که در تاجیکستان ما هم امروز سر زد. یعنی بدبخت ها یک چیز فراموش نکنه بچه ها، صحابه های پیغمبر صلی الله علیه و سلم افضل امت هستند، بزرگترین این امت هستند. اما صحابه ها هم با از همدیگر فرق دارند، 5 انگشت برابر نمیشود. بعض صحابه ها نسبت بعض دیگرش فضل دارند. افضل امت اسلامی 4 یار هستند، 4 خلیفه راشد: ابوبکر، عمر، عثمان و علی رضی الله عنهم. اینا از همه بالاهن. وقتی که صحابه های پیغمبر را در کتب رجال طبقه بندی میکنند، بعد 12 طبقه تقسیمشون میکنند. حضرت علی در طبقه یکم است، حضرت معاویه در طبقه 11. این خدای نکرده این چی گپ است که نام علی و نام شیر علی امروز، نام امام علی امروز نامهای اصل اسلامی نداشته بدیند، معاویه نام اصل اسلامی داشته بده است. از این طایفه مردم احتراز کنید. همچنانه که من شما را میگم که برادر عزیز از شیعه احتراز کنید، احتیاط کنید. همچنین از همین ناصیبی های بدبخت هم احتیاط کنید که خدا نگه دارد. این چیز سخن است از برای خدا. در میان صحابه های پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی که تقسیم بندی میکنن میگن افضل صحابه ها خلفای راشد هستند، بعد از اونها، بعد از خلفای راشد، شخصایی که در عشره مبشره داخل هستند که حضرت علی هم در اونجا است. بعد اونا کسایی هستند که در جنگ بدر همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم شرکت کردند که حضرت علی هم قهرمان بدر بود. بعد او کسایی هستند که در جنگ احد در رکاب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بودند، حضرت علی در جنگ احد هم قهرمان بود. بعد او کسایی که در حرب خندق بودند. بعد بیعت رضوان می آید، در یگان تیمه حضرت علی خفانه است. و نهایت از همه آخر همون صحابه های هستند که بعد فتح مکه مسلمان شدند. یعنی با قول اصح حضرت معاویه بعد فتح مکه مسلمان شده است، اما حضرت علی از مسلمانای دوره اول است. این چه بود است که نام علی اصل اسلامی نداشته است و نام معاویه داشته است؟ میفهمه که سنگ به کجا زده است. حضرت علی هم رجز خانم به میدان برآمد. انا الذي سمت لأمي حیدره کلیث بستان کریه المنظره وفیه بالصاع کیل سندره. من کسی هستم که مادرم نامی مرا حیدر مانده است. حیدر یعنی شیر. کلمه حیدر معنی ترجمه تحت لفظی شیر می شود. همون نام شیر علی هسته حیدر علی می شود. از برای خدا من کسی هستم که مادر نامی مرا میگه شیر مانده است، مثل شیرهای جنگل های انبوه و دهشتناک
وفیهم بالصاع کیل سندره. در جواب کیل سندره ما با صاع جواب میگیم، یعنی یکی اونا را با 10 جواب بگیم، یک ضربه اونا را با 10 جواب بگیم. اصلا کیل و صاع پیمانه هستند که با او اشیا را میسنجند. یهودی ها عادتا با کیل سندره میسنجیدند، اما در مدینه منوره مسلمان ها با صاع میسنجیدند. یک صاع چندین کیل می شود، از کیل سندره خیلی بزرگتر است. غرض حضرت علی است که اگر شما یک ضربه بزنیم و در جواب 10 ضربه تو میزنیم. و به مقابل مرحب به میدان جنگ خارج شد. چند ضربه بین همدیگر را بدل نکرده بودند که حضرت علی به یک ضربه سرش از بدنش جدا کرد و به اسفل سافلین فرستادش. و وقتی که یهودی ها دیدن که سرورشون به سر ماند، گریختن به سوی قلعه. اما مرحب برادری داشت، برادرش میدید همه این چیزا را مشاهده میکرد. برادرش طاقت نکرد، خارج شد، مبارز خواست. حضرت زبیر ابن عوام رضی الله عنه پسر عمه رسول الله صلی الله علیه و سلم در مقابلش برآمد. برادرش هم مثل خودش بسیار بزرگ جوسه بوده است، اینو پهلوان بودن. صفیه هم در جنگ بوده است، در همین جنگ. صفیه عمه پیغمبر، مادر زبیر. گفت یا رسول الله این پسری من بکشه، هیکل غول. گفت انشاءالله پسری تو او را به جهنم میفرسته، در تشویش نباش. و بعد چند ضربه حضرت زبیر برادر مرحبا به قتل رسانید. دیگر کار به حد آمد که مسلمان ها آمدن در دروازه رسیده بودن. یهود دیگر جرأت نمیکنه که از بالای قلعه تیر زند یا بالای سرشون قطران ریزد یا آب جوش بریزد. به همین قلعه اول که وزنین ترین قلعه ها بود، زیرا قهرمان یهود، پهلوان یهود مرحب سرور همین قلعه بود، قلعه نعیم، از برای مسلمانان فتح گشت. متاسفانه وقتی ما هم به اتمام رسید. در همینجا انشاءالله صحبت خود حسن خاتمه میبخشیم و انشاءالله خدا اگر برای ما و شما امکان دهد، فردا از همین موضعی که صحبت قطع کرده ایم، یعنی ما الحال فقط قلعه نعیم دا اومدیم، تمام همه 8 قلعه را که براتو بیان کردم انشاءالله فتح هر یک براتو بیان میکنم. انشاءالله صحبت خود هفته آینده باز دنبالگیری میکنیم. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. خوب یک برادران دملای گرامی، روزی سعید تبریک تحیت. بعدا از خداوند مسئلت آن را دارم که شما را در راه شریعت غرای محمدی قایم و استوار نگه بدارد. ثالثاً خواهش داریم در حق ایشان محمد شکور امام خطیبی مسجد محله 64 که چند روز قبل از این از دنیای فانی به دنیای باقی سفر نمودند، دعای دستجعمانه نموده اعلان نماید که نان خیرش روزی 29 ینور در منزلشان برپا می شود. با احترام ایشانی عبدالشکور برادر مرحوم. راستی هفته گذشتم در پیش مکتوب خیلی زیاد جمع شده بود. من برای شما وعده کرده بودم که بعضی هاش هفته آینده میخوانم، اما ببینید قدرت الهی را که 2 روز از بین نگذشته بود که بابای ایشانی محمد شکور خدا رحمتش کنه به عالم باقی رو آورد. یکی از هم مکتوب ها طلب شفا از برای بابای ایشان بود. مردم محله 64 نوشته بودند. بابای ایشان محمد شکور در حقش دعا میکنیم که خداوند رحمت مغفرتش کند، در جواری رحمت خود مستقرش گرداند. خداوند به ما و شما هم چنین یک حیاتی خبر نمیکنی که خدمت به اسلام بود، حیاتی را که دستگیری اسلام و مسلمانان بود میسر گرداند. و خداوند به اهل بیتش، به خویش اقرباش، به یار و برادراش، به قومهاش یک صبر جمیل در این مصیبت ارزانی دارد. آمین. خدا رحمتش کنه. واقعا جوان مرد بود، رفیق بود.
همیشه به سر کسی مصیبت می اومد در پهلوش می ایستاد. بسیار جوان مرد بود، خدا رحمت و مغفرتش کنه. بعضا ما در حقش دعا میکردیم اما متاسفانه همیشه نمیتونستیم. اما این شخصی هست که سر تا پا به اسلام داده شده بود و تا آخر حیات خدمت اسلام و مسلمانان را کرده است. خدا کنه که ما و شما را با چنین عملهای صالح دنیای فانی را بدرود گوییم تا بعد فوت ما را به نیکی یاد کنند. آمین. در حق برادرمون عبدالله جان دعا میکنیم که پروردگار از جمیع بلا و آفت‌ها نگهبانش باشد. و در حق برادرمون حاجی قرمان دعا میکنیم خداوند در کسب و کارش برکات عطا کند و خداوند خیر دنیا و آخرت نصیبش گرداند. یک خواهر اسلامی با نام نوریه، این دخترک روس بوده است، اسلام آورده است در روسیه و طلب دعا کرده است از ما و شما که دست جمعانه دعا کنیم که خداوند ایمان و اسلامش بازم قوی تر گرداند. هیچ اندیشه میکنه برادرها؟ دختری که تازه مسلمان است برای ایمانش قدر اندیشه میکند که از تاجیکستان، از مسجد مسلمانای تاجیکستان تقاضا میکند که در حقم دعا کنید تا ایمان مستحکم تر شود. ما و شما فراموش میکنیم و خواهش کرده است که در حق مادرش هم دعا کنیم که خداوند هدایتش کند و مادرش هم اسلام بپذیرد. دعا میکنیم پروردگارا خواهر ما نوریه را که اسلام آورده است به هدایت تو، به نجات تو، پروردگارا ایرا سرمشق برای مادر اهل بیتش قرار ده تا رفتار و کردار نیکی این دختر دیده اونا نیز ایمان بیارن و خداوند صف شماره مسلمانان را در جامعه زاید گردان. در حق مرحوم بابای عزیز که مدت‌های طولانی خزینه‌دار مسجد بود، در پهلوی ما خدمت میکرد، خداوند رحمت مغفرتش کنه، در قید حیات نیست الحال و پروردگار گورش پرنور سازد و فردا روز قیامت همراه حبیبش محمد صلی الله علیه و سلم محشور گشتن رو از براش نصیب و روزی گرداند. در حق برادرای عزیز اسلامی من شمس الدین و برادر عبدالجلال دعا میکنیم که پروردگار سعادت دارین رو نصیب و روزیشون گردان. برادرمون غیرت جان تلفن کرد که زوجش در وقت حمل و حاملگی ولی الحمدلله یک پسرک دوسترو براش تولد کرده است، ختم قرآن کرده بوده است. زن مسلمان ببینه در حالت حاملگیش ختم قرآن کرده است و از ما التجا کرده است که همو ختم قرآن ببخشیم به ارواح گذشته ها. انشالله بعد نماز از قاری خواهش میکنیم سوره اخلاص میخواند و بعد دست جمعانه میبخشیمش. یک برادر گفته است که از شما خواهش و التماس دارم که در حق برادرم یک دعای نیک کنید که امشب برادرم جمشید آزمون دارد، در حقش یک دعای نیک کنید. خداوند در این آزمون و در تمام آزمون ها برادری تر و تمام دیگر برادرای اسلامی را موفق گرداند که همیشه سربلند با آبرو و عزت باشند و شرف و شهرت مسلمانای این دیار را بازم بلندتر گردانند. در حق بابای استاد سفر علی دعا میکنیم و در حق دانشجوهایی که به طلب دانش مشغول بدیند و در دانشگاه دولتی طبی میخوندیان امتحان دارند دعا میکنیم که خداوند موفقشان گردان تا این امتحانها را با بهای اعلا و با سری بلند سپارند. در حق پدران و مادران دعا میکنیم که خداوند آنایی که در قید حیات نیستند رحمت مغفرتشان کن و آنایی را که زنده هستند پروردگارا سعادت براشان نصیب گردان. بزرگترین سعادت فرزندای صالح است که خدمت پدر و مادر میکند و خداوند این فرزندا را عار و ناموس عطا فرما تا در خدمت پدر و مادر خود قایم و استوار باشند. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين برحمتك يا أرحم الراحمين.